دشمنان اسلام و دشمنان قرآن سعی کردند بین ملت‌های مسلمان فاصله بیندازند، اونها را از هم جدا کنند، گاهی حتی اونها را روبروی هم قرار بدن، دشمن هم وانمود کنند. این ناشی است از غفلت از قرآن. وقتی ملت‌های مسلمان همه این کتاب آسمانی، این پیام آسمانی، این هدیه عظیم الهی را قبول دارند، چه چیزی بهتر از این وسیله اجتماع و اتحاد؟ همه بنشینیم سر این سفره معنوی، همه استفاده کنیم از این مایه عزت و قدرت اسلامی و الهی. ما دو غفلت داریم، یکی غفلت از این که قرآن وسیله اجتماع ماست، ما مسلمان ها. دوم غفلت از باور به مفاهیم قرآنی و اعتراف به اونچه که خدای متعال وعده کرده است به ما در قرآن کریم. وعده های الهی را هم باید باور کنیم. اگر وعده های الهی را باور کردیم، اون وقت راه به سوی عزت، به سوی وحدت، به سوی اقتدار در مقابل امت اسلامی باز خواهد شد. امت اسلام از عقب ماندگی نجات پیدا خواهد کرد. اینجا مرکز مقاومت است.